Mortal Kombat Deadly Alliance. With Quan Chi's assistance, he achieved this goal. Liu Kang is dead. استایل های مختلف مبارزه، مینی گیم های مختلف مثل کامبت چس و پازل کامبت و کاراکترهای جدیدی که برای اولین بار تو این شماره از مورتال کامبت به بازی اضافه شدند و همچنین داستانی پیچیده تر و عمیق تر نسبت به شماره های قبلی. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی مورتال کامبت ددلی الاینس. ددلی الاینس اولین بازی مورتال کامبت بود که رسما لو کانگ توش کشته میشد. البته لو کانگ قبلا تو پایان کاراکتر تانیا تو بازی مورتال کامبت 4 کشته شده بود، ولی چون فقط مربوط به پایان یک کاراکتر خاص بود جزو داستان اصلی نبود و بهش اهمیت ندادن. اون زمان خیلی از طرفدارا از اینکه لو کانگ قهرمان اصلی سری کشته شده بود خیلی شاکی شده بودن، اما خیلی‌ها همین اتفاق رو به عنوان یک غافلگیری بزرگ هیجان انگیز میدونستن. نیتارا اولین بار تو بازی مورتال کامبت ددلی الاینس ظاهر شد. نیتارا یه خوناشام از قلمروی ویترنوسه، ولی مثل خوناشام های دیگه که خارج از دنیای مورتال کامبت میشناسین نیست. مثلا پوست رنگ پریده یا ویژگی های معمولی که به خوناشام ها نسبت میدن رو نداره، البته به جز دندون های نیشش که تیپیکال خوناشاماست. نیتارا همچنین از نور خورشید تأثیر بد نمیگیره، اما این موضوع اینطوری توضیح داده شده که گونه و نژاد اون به نور خورشید اوتورد مقاومه، ولی نور خورشید قلمروی زمین دقیقاً مثل بقیه خوناشاما روش تأثیر میذاره و اونو میسوزونه. البته این تو گیم پلی بازی هیچ تأثیری نداره، چون به دلایل واضح نمیشه توی بازی مبارزه‌ای که قرار دو طرف مبارزه شرایط برابری داشته باشن یه شخصیت داشته باشی که هر وقت نور خورشید باشه ضعیف بشه و آسیب ببینه. قرار بود فوجین جای ریدن رو به عنوان لیدر بازی بگیره. تو پایان بازی مورتال کامبت 4 ریدن الدرگاد یا خدای ارشد میشه و فوجین محافظ جدید قلمرو زمین، ولی طرفدارا به دلایلی از این ایده که نقش ریدن عوض بشه زیاد خوششون نمیومد و سازنده ها به خاطر این موضوع خیلی مورد انتقاد قرار گرفتن. واسه همین ریدن رو همچنان تو بازی نگه داشتن. ظاهرا کاراکتر سوهاو که اولین بار تو بازی ددلی الاینس معرفی شد اول قرار بود اسمش کوبلای خان باشه. کوبلای خان در واقع یکی از نوادگان چنگیز خان مغول و پنجمین خان بزرگ امپراتوری مغول بوده. درسته که مورتال کامبت ددلی الاینس اولین بازی اصلی بود که بعد از مورتال کامبت 4 منتشر شد، اما تو این فاصله 2 تا عنوان دیگه هم منتشر شده بودن. مورتال کامبت اسپشیال فورسز که در واقع یه اسپیناف از سری مورتال کامبت بود که وقایعش قبل از اولین بازی مورتال کامبت اتفاق میافتاد، و مورتال کامبت ادوانس که در واقع پورت بازی مورتال کامبت 3 روی کنسول دستی گیم بوی ادوانس بود. طراحی اولیه کاراکتر موادو قرار بوده شبیه یه ماتادور یا گاوباز باشه. اسم موادو هم قرار بوده مالوادو باشه که تو اسپانیایی یعنی مرد شرور، ولی چون ماتادور یا گاوباز شاید به دنیای مورتال کامبت نمیخورد به یه شخصیت تاریک‌تر تغییر کرد. کاراکتر عجیب و غریب موکپ هم اولین بار تو مورتال کامبت ددلی الاینس به عنوان یک کاراکتر مخفی معرفی شد. موکپ در واقع یه بازیگر موشن کپچره که خیلی از هنرهای رزمی و سبک‌های مبارزه رو بلده. کاراکتر موکپ در واقع یه جور ادای احترام به کارلوس پسینا یعنی بازیگر کاراکتر ریدن تو شماره‌های اول مورتال کامبت بوده. کاراکتر بلیز برای اولین بار به عنوان یک کاراکتر مخفی تو بازی مورتال کامبت ددلی الاینس وارد سری مورتال کامبت شد. بلیز یه موجود سراسر آتش تو سری مورتال کامبته که ساخته شده تا جنگجوهای قلمروها رو زیر نظر داشته باشه. پیروان اوناگا بلیز رو مجبور کردن تا از آخرین تخم اژدها محافظت کنه. اولین حضور فراست هم تو سری مورتال کامبت مربوط به بازی ددلی الاینس میشه. فراست راحت ترین شخصیتیه که میشه تو بازی مورتال کامبت ددلی الاینس آنلاکش کرد. برای آنلاک کردن اکثر شخصیت ها باید حدود 3000 سکه یا بیشتر بدین، اما فراست فقط به 208 سکه یاقوت یا روبی کوینز برای آنلاک شدن نیاز داره. طراحی کاراکتر درامین دردسر زیادی برای سازنده ها داشت، چون گرز فلزیش تو دست راستش بود و با تغییر جهت کاراکتر از این دست به اون دستش جابجا میشد. واسه همین مجبور شدن کدهای خاصی بنویسن که همیشه گرزش تو دست راستش بمونه.
اولین حضور کنشی هم تو سری مورتال کامبت مربوط به بازی مورتال کامبت ددلی الاینس میشه. کنشی همچنین به عنوان کاراکتر قابل بازی تو بازی‌های مورتال کامبت 2011، مورتال کامبت اکس و جدیدترین نسخه مورتال کامبت یعنی مورتال کامبت 1 هم حضور داره. تو بخش کریپت بازی کانسپت آرت های زیادی به چشم میخوره که نشون میده قرار بوده یه سری استیج فیتالیتی برای بعضی از استیج ها تو بازی باشن، ولی در نهایت هیچ کدومشون به نسخه نهایی بازی اضافه نشدن. بازی مورتال کامبت ددلی الاینس برای کنسول گیم بوی ادوانس هم پورت شد و جالب اینه که سازنده ها برخلاف بازی های قبلی مورتال کامبت واقعا همه تلاششون رو کردن که بازی خوب پورت بشه. حافظه بازی کم بود، واسه همین همه کاراکترها تو بازی جا نشدن، اما با این حال بازم 12 تا کاراکتر قابل بازی داشت. لباس های آلترناتیو هم حذف شدن چون نیاز به اسپرایت اضافی داشت که حافظه اشغال میکرد، ولی کلی رنگ مختلف برای لباس ها گذاشتن. حتی پایان های کاراکترها هم تو بازی بود. سازنده های بازی دیگه به اسم مورتال کامبت تورنمنت ادیشن برای گیم بوی ادوانس ساختن. نسخه تورنمنت ادیشن کاراکترایی داشت که تو نسخه های کنسول نبودن، مثل سکتور، نوب سایبوت و سرینا اولین بار تو مورتال کامبت متالوجی ساب زیرو دیده شده بود، ولی از اون موقع تا این شماره قابل بازی نبود. هر کدوم از این کاراکترهای جدید پایان مخصوص خودشون رو هم داشتن. بعضی از فیتالیتی های بازی مورتال کامبت ددلی الاینس اینا هستن: wins. Fatality. Reptile wins. Fatality. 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 Johnny Cage wins. Fatality. Wins. Fatality. به جرئت میشه گفت که آلبرت وسکر یکی از معروفترین ویلن های دنیای بازی های ویدیوییه. کاراکتری که با اینکه شخصیت منفی فرانچایزه اما طرفدارای پروپاگورس زیادی داره. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 25 فکت جالب درباره شخصیت آلبرت وسکر در فرانچایز رزیدنت ایول. در مورد کودکی آلبرت وسکر چیز زیادی نمیدونیم، حتی اسم